بله، سپاهی حیا کن، مملکت رو رها کن. اگر خاطرتون باشه که از مهمترین شعارهای مردم در قیامهای آبان و دیماه سال 98 شعارها علیه سپاه ضد مردمی پاسداران بود، به خصوص علیه اون جلاد خونخوار قاسم سلیمانی. و واقعا این سپاه به مثابه اهرم اصلی دیکتاتوری ولایت فقیه، علاوه بر پرونده بسیار سنگینش در جنایتها و آزادی کشیهاش، پرونده سیاه و سنگینی هم در غارت اموال مردم ایران و بردن مردم به زیر خط فقر داره. یک گزارش کوتاه در همین رابطه با هم ببینیم. غارت ثروت و مصادره اقتصاد مملکت در ازای سرکوب ملت و حفظ نظام، معامله‌ای بود که خامنه‌ای سال 68 با سپاه پاسداران کرد. سپاهی که بعد از مرگ خمینی و پایان جنگ در حال فروپاشی بود و اینطوری سرپا شد. به عنوان مثال، قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه که سال 68 به دستور خامنه‌ای تأسیس شد، سال 84 با بیش از 1000 شرکت بزرگ به سود 2 میلیارد دلاری رسید. چطوری؟ شرکت 45 میلیارد دلاری مخابرات ایران رو زیر 8 میلیارد خریدن. معادن فلزاتی که فقط 2 میلیارد دلار سرمایه داشت رو با 2 میلیون دلار صاحب شدن. این تازه مقدمه‌ای بود برای فساد و غارت‌های نجومی. به اسم همین کارخونه‌ها میلیاردها دلار ارز دولتی گرفتن، اما به جای تولید وارد بخش دلالی و ساختمان‌سازی و تجارت کردند. در نتیجه کارگرا بیکار شدن و پاسدارا به املاک و ثروت‌های نجومی رسیدند. کشور ما جز خونه است، توی جهان نمونه است. کشور ما جز خونه است، توی جهان نمونه. فولاد خوزستان یک نمونه از فساد حیات خلوت تعاونی سپاه پاسداران، یعنی هلدینگ یاسه. شرکت فولاد خوزستان دومین قطب تولید فولاد خام ایرانه که تعاونی سپاه 49% رو تصاحب کرد و حقوق و معیشت کارکنانش مختل شد. یکی از مشهورترین پرونده های این شرکت مربوط به فساد 10000 میلیاردی هلدینگ یاس با شهرداری تهران که عیسی شریفی رو خرجش کردن. شریفی معاون قالیباف تو شهرداری بود که سال 96 پولا رو برداشت و فرار کرد، اما با وعده و وعید برگشت و دستگیرش کردن. یکی دیگه از چهره‌های فاسد هلدینگ یاس به نام محمود سیف، چهره کارکشته اطلاعات سپاهی که توی جعل اسکناس و معامله سلاح برای نیروی قدس خیلی کار کرد. و حالا نوبت سیلی‌های پی در پی کارگران و گرسنگان بر بناگوش پاسدارانی که 42 سال کشتن و غارت کردند. بله، در بخش قبلی برنامه اشاره کردیم به وحشتی که رژیم داره از قیامی که در راه است، و خوبی که از اصلی ترین اهرم های رژیم برای کنترل این قیام، یکی از اصلی ترین هدف های همین قیام، طبعا سپاه پاسداران این رژیم هست. این موج نفرت علیه سپاه و خواسته مردم برای انحلال و از بین رفتن اون در عرصه بین المللی هم بازتاب های خودش رو داره و اشرف نشان ها با برگزاری اکسیون های مختلف همین خواسته رو فراگیر کردن. بریم به سوئد با اکسیون اشرف نشان ها در شهر یوتوبری همراه بشیم. No,
باید نابود باید گردد. سپاه جهل و جنایت نابود باید گردد. سپاه جهل و جنایت نابود باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. خب همه میدونن یه دیکتاتوری ولایت فقیه در آستانه خفگی قرار گرفته، همه ذخایرش رو از دست داده. اقدامات و شگردهای مختلف آخوندها برای غارت مردم از قضا بیانگر و اصلاح کننده همین وضعیت بحرانی رژیم و کارگزارانش هست. یه روز از مردم مالیات میگیرن، یه روز قیمتا رو میبرن بالا، یه روز در حباب بورس میدمند و خلاصه این روزا اخبار مختلف داریم، از جمله در رابطه با شیوه های مختلف چپاولگری رژیم به خصوص سپاه پاسداران و شرکت‌های وابسته به نهادهای بیت خامنه‌ای مثل قرارگاه خاتم، بنیاد مستضعفان، آستان قدس، ستاد اجرایی فرمان خمینی ملعون و انعکاسات بسیاری اقدامات اینا پیدا کرده و مال باختگان و غارت شدگان این ارگان‌های چپاولگر در بورس بسیار از این بابت خشمگین هستند. چندی بارم تا حالا تظاهرات داشتن. گزارشی رو در همین رابطه با هم ببینیم. نفر کلیهش رو فروخته و برده تو این کار بزنش. شما چه مقدار پول خوابوندین تو بورس؟ آده صد خورده. الان ارزش پولتون؟ 5 میلیون ضرر کردم. از اصل پولم 5 میلیون ضرر کردم. ما نزدیک 4 میلیارد ما پول گذاشتیم اینجا. 4 میلیارد. 4 میلیارد. اونم زندگیمو فروختم، طلای زنمو فروختم. یعنی هر چی که داشتم فروختم. شما چه مقدار پول سرمایه گذاری کردین؟ 2 تومن. 2 میلیارد. بعد الان ارزش پولتون؟ ببینید خب ما سالها توی بورس هستیم و سودمون از قبل هستش، اما خب توی الان ریزش هایی که داشته تقریبا 60% افته سرمایه داشته. خب معلومه شما دارید همه رو ترغیب میکنید به واسطه گری و دلالی. همه مردم الان کسایی که اینجا میبینن همه شون مال باختن، اصل پولشون نیست. آقای رئیس هم نشسته تو دفترش اصلا نمیگه به مردم اینجا کسی جمع شده بیا جواب مردم رو بده. الان نزدیک 3 ماه ما الان هممون توی منفی هستیم و جالب اینجاست که اون چیزی که ما داریم میبینیم، من خودم هم شاخصساز دارم، سهم شاخصساز دارم، هم سهم معمولی و سهمای عادیم همیشه منفی بوده، چه وقتایی که شاخصساز ها مثبت بوده چه وقتایی که الان شاخصساز ها هم منفی هسته. شما تخصص هم داشتین تو این زمینه بورس؟ نه والا اونقدر نداشتم.
اونقدر نداشتم تخصص. چرا فعالیت دارید میکنید؟ چی شد استارتش خورد؟ استارتش خورد، همه چی گرون شده بود، پولم داشت بی ارزش میشد، مجبور بودم این کارو کنم. گفتن خوبه بیا توش، دولت حمایت میکنه. دولتم هر روز تو تلویزیون حمایت میکرد آقا پولاتون بیارید بذارید تو بورس. پول من به دو برابرم رسید، خوشحال شدم. اما یه دفعه همش منفی خورد، از اون چیزی هم که داشتم همشو ضرر کردم. حالا ارزش پولتون چقدر شده؟ ارزش پولم اومده پایین دیگه، هیچ. از اون 4 میلیارد، همون 4 میلیارد هم اومده پایین تا الان فکر نکنم من 2.5 میلیارد داشته باشم. همه ای ضرر شده. حالا برگردی به عقب دوباره پولو میذاری؟ چرا وقتی که مثبت میشه، دو روز مثبت میشه جلوشو میبندن، وقتی 3 ماه منفی جلوشو نمیبندن. آخه علتش چیه؟ من زیاد نخوابوندم، 300 400 میلیون خوابوندم، ولی خب دیروز تو بهترین موقع مثلا سهم من داشت میره بالا، یه لحظه بستنش. چرا؟ خب تو منفی ها نمیبندنش. همین کار باعث شد از دوره دیروز 15% رفتم تو ضرر. همه چی معلومه، فقط من نمیدونم این آقای رئیس چرا نمیاد پایین جواب مردم بده. اگه کارش برحق بوده بیا جواب مردم بده، بیا جواب مردم بده دیگه. من که حقوقی نیستم که، من که 1 میلیارد سهم نمیخرم بفروشم که. برای چی باید اصل پول ما؟ مگه به مسئولی ما نگفتن که بریم بورس سرمایه گذاری کنیم؟ 1.780 1 میلیارد و 700 میلیون تومان. بله. و هر روزم حالا هر وقتم تماس میگیرم به من میگن صبر بکنیم. ولی خب بالاخره این صبر بهاش چی هستش؟ بهاش فشارهایی هستش به هر کدوم از ما وارد داره میشه. از نظر روانی، از نظر کاری، از نظر بازدهی زندگی ما هممون رفته زیر سوال. این اتفاق چرا داره میفته؟ تا کی میتونه این قضیه ادامه داشته باشه؟ و تکلیف ما چی با این تورم که اتفاق افتاد؟ ما هر کدوم سرمایه‌ای که با تلاش به دست آورده بودیم، من حالا پولی که میخواستم باهاش خونه بخرم به خاطر تورم نتونستم باهاش خونه بخرم، به دعوت آقایون دولتی و به دعوت حکومت وارد بورس کردم که حداقل نمیگم سود بکنن، که ارزشش رو حفظ بکنن. دارن آبروی بزرگای نظام هم میبرن با این کارشون. واقعا برای چی باید اصل پول ما نباشه الان؟ چرا باید اصل پول ما نباشه؟ شما الان اعتراضتون به چی بود اون جلو؟ اعتراض کردن بیا جواب مردم بده، بیا بگی آقا این حقوقی دارن چه بلایی سر مردم میارن. از فایده خیلی رفتن تو ضرر، به خاطر اینکه یه سری قانونا تو مثبت ها اجرا میشه، تو منفی ها اجرا نمیشه. بعد مثلا ما زنگ میزنیم به سازمان، سازمان میگه با جعب بازار خراب بود انجام نشد. به چی باید شاخص بذارم بره تا 200 داش یه دفعه یه مشیا بفروشن ماها گیر بکنیم؟ برای چی باید همچین اتفاقی بیفته؟ مگه ما پولمون از سر راه آوردیم؟ شما چه مقدار پول سرمایه گذاری کردید؟ من هلوش 50 50 میلیون. الان چه برجی؟ هلوش 4 ماه پیش 5 ماه. الان میزان سود و زیان اصل پول یعنی 50 میلیون تبدیل شده 15 35 میلیون. مرگ بر دیکتاتور!